چند روز پیش یه استوری گذاشتم در مورد بردی که وقتی که این برد رو جابجا میکنم حرکت موتور تغییر میکنه. من لحظه اول این برد رو استارت میکنم، میبینید که موتور شروع به کار کرد. خب برد استاپ شد. حالا وضعیت برد رو عوض میکنم، یعنی برد رو از این شکلی که هست به این صورت در میارم، رو به بالا. میبینید که موتور متوقف شد. بعد استاپ میکنم، مجدد این برد رو استارت میکنم، موتور متوقف شده. خب و هیچ جریان کشی نداره و برمیگردونمش سر جاش. دستگاه رو خاموش میکنم، یه بررسی مدار به صورت کامل انجام میدیم که شناخت پیدا کنیم نحوه رفع عیب این دستگاه رو، که دیگه وقتی همچین بردی اومد شاید این مشکلی که امروز برای من پیش اومد برای شما یه مشکلی مشابه همین ولی با عیب دیگه پیش بیاد. یعنی همیشه دلیل بر این نیست که این اتفاق افتاده یعنی اینکه حتما همین مشکل بوده. میتونه یه مشکل دیگه ای باشه که روی برد هستش و باید بررسی بشه. پس اولویت ما توی این تعمیر اینه که بفهمیم طرز کار این موتور چجوریه، عملکرد موتور چطوره. پس وقتی که میخوایم یه عیبی رو برطرف کنیم باید کامل شرایط موتور رو بفهمیم و بسنجیم. برق دستگاه رو قطع میکنم و میریم بررسی کنیم ببینیم اگر یه همچین اتفاقی افتاد، موتور کار نکرد یا یه لحظه موتور اومد تو مدار و دیگه کار نکرد، چه عیب‌هایی میتونه داشته باشه و برای بررسی باید به چه چیزهایی توجه داشته باشیم. پس با من همراه باشید تا این عیب رو با همدیگه بررسی کنیم و در آخر بگم که عیب این دستگاه چی بود و چطوری برطرفش کردیم. توجه داشته باشید که اولین نکته‌ای که باید دقت کنید اینه که مسیر عملکرد موتور رو پیدا کنید. ما برای تمام اتفاقا یه راه حلی میذاریم. مثلا کلا میگیم که آقا این موتور اگر کار نکرد به چه چیزهایی باید توجه داشته باشیم. برای این کار ابتدا من برد رو برمیگردونم، شما از این قسمت‌های برد رو جدا میکنم تا دسترسی کامل به برد داشته باشیم. ببینید دوستان، این سیمکشی روی برد، این سوکت مربوط میشه به موتور، این سوکت هم مربوط میشه به موتور. پس این دوتا سوکت مربوط به موتور. دستگاه ما اشکالش این بود که گاهی موتور می اومد تو مدار و گاهی موتور وارد مدار نمیشد. خب برای رفع این مشکل ما باید بررسی که ببینیم که این موتور کلا چجوری کار میکنه، از کجا فرمان میگیره. توی اکثر بردها، نه فقط این، شاید بیشتر بردها، یه ترایاک اینجا وجود داره که فرمان کنترل سرعت موتور رو بر عهده داره و دو تا رله حالا زیر این هیتسینگ هستش که هیتسینگ مربوط به این ترایاک میشه. دو تا رله هم وظیفه چپگرد و راستگرد کردن این موتور رو بر عهده دارن. پس میتونه چند تا دلیل داشته باشه، از رله ها باشه و از ترایاک باشه. وقتی که این برد یه لحظه وارد مدار میشد و متوقف میشد، پس از ترایاک نیست، چون ترایاک اگر خراب باشه میتونه موتور رو کلا وارد مدار نکنه. پس ترایاک اینجا عیبی نداره، میمونه دو تا رله. خب اگر رله خرابه پس چرا کار میکنه؟ پس چرا گاهی وارد مدار میشه؟ وقتی اینجوری میکنم کار میکنه، وقتی صاف میکنم کار نمیکنه. به زیر برد با دقت نگاه کنید، این سه تا و این دوتا میشه یه دونه از رله ها، این سه تا و این دوتا میشه یکی از رله ها. پس این مجموعه یک رله و این مجموعه یه رله دیگه است. خب خودتون شرایط رله رو میدونید، این وسط مشترک میشه توی این رله ها. خب من یه نمونه از این رله رو بهتون نشون بدم. خب این رله 5 پایه است که وسط میشه مشترک، دو تا پایه بوبین و نورمالی اوپن و نورمالی کلوز. خب پس توی پایه وسط باش بسته است و توی پایه باهاش بازه. این دو تا پایه هم میشه بوبین. پس روی برد این دو تا بوبینه که باید مطمئن بشید که ولتاژ روش میاد، فرمان میگیری که صدای رله رو میشنیدیم، پس مشکلی از رله نبود، پس ولتاژ روی رله ها میومد. پس میگیم که بوبین میتونه خراب باشه. رله رو میاریم بیرون، روی رله رو نگاه میکنید، روی رله نوشته 9 ولت دی سی. پس این رله 9 ولت 10 آمپره که اینجا نوشته 10 آمپر.
پس پایه های رله کاملا مشخصه توی برد و میتونید با ولتاژ گیری متوجه بشید که رله چجوری کار میکنه. حالا اگر بریم از پشت برد نقشه برد رو بررسی کنید، میبینید که اینجا ترایاکی که وجود داشت 3 تا پایه داره. ترایاک 3 پایه داره که T1 T2 و گیت مربوط میشه به فرمان ترایاک که فرمان از سمت میکرو صادر میشه که به ترایاک میگه آقا شما اینقدر کلید زنی کن تا موتور دور بزنه. حالا که ما که بررسی کردیم ترایاکمون سالمه، حالا شما اگه به ترایاک با دقت نگاه کنید، اینجا پایه خروجی ترایاک مثل یک کلید عمل میکنه و فرمان اتصال یا وصل رو میده. پس کلید وصل میشه و این قسمت متصل میشه. حالا ما بررسی کردیم دیدیم ترایاک سالمه. وقتی ترایاک سالمه رله هم کلیدزنی انجام میده. دومین مسئله که هست، شما باید اتصال سیمکشی رو بررسی کنید. اتصال سیمکشی از این قسمت سوکت ها به موتور، به این قسمت موتور، سیمکشی پشت موتور، و هیچ وقت از اینجا تست بوق نگیریم، از این قسمت تست بوق بگیریم به این قسمت، یا حتی اگر امکانش وجود داره از این قسمت، یعنی از خروجی سوکت که سمت موتور هست، اون قسمت هایی که روی بدنه موتور هست تست بوق بگیرین، چون گاهن اتفاق افتاده که این سوکت به خاطر کار زیادش سولفاته شده، اون اتصال درست رو نداره. پس ما باید این سوکت، سیمکشی و همه این قطعات رو تست کنیم. حالا چرا این برد اینجوری میکردم کار میکرد و چرا اینجوری میکردم کار نمیکرد؟ ای به این برد چی بوده که همچین اتفاقی براش افتاده؟ دوستان این 2 تا رله مربوط به همین برد بوده که من تعویض کردم، یعنی 2 تا رله 10 آمپر 9 ولت رو در آوردم و جایگزینش مشابه همینو گذاشتم. ولی اگر این رله ها رو بیرون مدار تست کنید کاملا سالمه، یعنی رله سالمه بیرون مدار ولی توی کار عیب میزنه. پس یادتون باشه گاهن این خطا زیاد پیش اومده، خیلی پیش اومده از این اتفاقات که رله بیرون از مدار سالمه ولی توی کار ریپ میزنه و درست کار نمیکنه. همیشه میخوایم ببینی که کارکرد رله درسته یا غلطه، برد و سر و ته کنید. سر و ته کردن برد یعنی شما وقتی رله رو به این صورت قرار میدی تا اون خطایی که این رله داره رو نشون میده و راحت‌تر میتونید عیب رله رو پیدا کنید. البته فقط روی برد، یعنی شبیه سازی شده شما اگه بخواید تست بوق بگیرید خودشون نشون نمیده. پس حتما به این نکات توجه داشته باشید. خب برد رو تعمیر کردیم، حالا میریم تستش کنیم که ببینیم تعمیرمون موفقیت آمیز بوده یا نه. این استارت در حالتی که استارت نمیشد، من دکمه استارت رو میزنم، میبینید که موتور به خوبی کار میکنه، هم چپگرد و هم راستگرد اوکی شده، مشکل موتور و شرایطش عادی شده. حالا چپگردش رو تست میکنیم. این هم موتور تو دور عکسش رو داره درست کار میکنه و مشکل این برد به صورت کامل برطرف شد.